سلام. من نازنینم. من یه دانشجوی کارشناسی ارشدم تو رشته کارگردانی انیمیشن. این ویدیو رو درست میکنم به خاطر اینکه میخواستم یه سری تجربیات و میزای پشت صحنه ساخته انیمیشن رو باهاتون در میون بذارم. گفتم شاید براتون جالب باشه. اسم این انیمیشن کوتاه در سایه سروه به کارگردانی حسین ملایمی و شیرین سوهانی که من خیلی بهشون افتخار میکنم، به بقیه تیم هم خیلی افتخار میکنم. برنده جایزه اسکار بهترین انیمیشن کوتاه شده امسال. خلاصه که همه جا سر و صدا کرده و خیلیا خبرش رو دیدن و کلی از دوستان بهم تبریک گفتن و منم کلی تبریک گفتم به کارگردان و به جامعه انیمیشن. کلا این اتفاق خیلی بزرگه و گفتم شاید شما دوست داشته باشید به عنوان کسی که یه جزء کوچیکی از این تیم بوده از تجربه های من بشنوید. اول اینکه من چیکاره بودم تو این، اولش با رنگ کردن شروع کردم ولی به اسم سایه پرداز وارد تیم شدم. آشنایی من با استودیو برفک به خاطر کنکور ارشد بود. جونم براتون بگه که آقا ما این کلاس ها رو شرکت کردیم. من همزمان که تو فکر این بودم که قبول بشم به این فکر میکردم که من میخوام کار کنم تو این حوزه. با همین هدف من سعی کردم که یه توجه ویژه‌ای داشته باشم به تمرینام که من دارم خورد خورد با تمرینا پورتفولیومو نشون میدم به استاد ملایمی. یه مقدار نظرشون مثبت بشه راجع به این که من بیام توی استودیوشون کار کنم. من پیام دادم به استاد ملایمی، گفتم که من میخوام که به عنوان کارآموز بیام پیشتون کار کنم. آقای ملایمی گفتش که ما نیازی به کارآموز نداریم، ما نیرو میخوایم که بیاد کار کنه و مثلا حقوقش رو بگیره و گفتش که شما تشریف بیار استودیو تست بده، اگر اوکی بود تایید شد میتونی مشغول باشی کار کنی اینا. ایشون گفتن که ما واسه بخش سایه پردازی نیاز داریم به نیرو. منم گفتم که باشه. سعی کردم تو نمونه کارهایی که جدا براشون فرستادم یه تست سایه بزنم و یه همچین تست سایه‌ای فرستادم براشون و یه چیز جالب این وسط پیش اومد. آقای ملایمی پیام داد به من، گفتش که مثلا تشکر کرد بابت نمونه کارا، بعد گفتش که این کاراکتری که تو کشیدی و خیلی شبیه کاراکتر فیلم ما، آیا اینو جایی دیدی؟ یعنی جایی پخش شده؟ من رفته بودم تو پیج استودیو و پیج دوتا کارگردان خوب زیر رو کرده بودم که یه چیزی راجع به این پروژه دستم بیاد. یه همچین عکسی من پست کرده بودم شبیه یه دفتر خیلی بزرگ بود که رو جلدش یه دختر وایساده بود. من حدس می‌زدم اون کاراکتر فیلمشونه و واسه همین سعی کردم نمونه‌های سایم شبیه اون باشه و آخرش اینجوری شد که انگار که کاراکتر لو رفته و یه بساطی شد. خلاصه من یه روز رفتم استودیو تست دادم. اولین بارم بود میرفتم یه جایی واسه یه کار. یه پلان سختی هم بود، فکر کنم پلان 89 بود اگه درست، یا 189 بود، نمیدونم، یه 8 داشت. خیلی سختم بود حقیقتش ولی از رو نرفتم. مصر بودم که من حتما این کار رو میخوام، همه انرژی من میذارم براش. شروع کردم انجام دادنش. تست تموم شد، در نهایت منو قبول کردن. گلوم خوش شد. من لاته آورده بودم ولی یادم رفت، انقدر هیجان زده بودم یادم رفت که اولش باید یه چیزی بخورم بعد حرف بزنم. ما رمزون روزه‌دارای عزیز چشاتون رو ببندید، هرچند شما چیزی نمیبینین از محتویات این، شاید توش هواه، شاید هیچی نیست. از اینجا به بعد میافتیم تو دور روزهای تکراری که من 6 صبح پا میشدم میرفتم مترو، 9 صبح میرسیدم استودیو و شروع میکردم کار کردن تا ساعت 4:30 5 و بعدش برمیگشتم. راجع به اینکه حال و هوای استودیو چه جوری بود و چه شکلی، خیلی خودمونی، خیلی مهربون، خیلی صمیمی بود. من حس میکردم که واقعا پذیرفته شدن تو جامعه، یعنی جامعه انیمیشنی. اینم بگم که واسه اونایی که نمیدونن تکنیک این انیمیشن چه جوری بود بخواستم بهتر توضیح بدم. این انیمیشن فریم به فریم یعنی که شما تک تک حرکت ها رو میکشین از مثلا من بخوام نشون بدم این حرکت رو که دستم از اینجا میخواد بیاد اینجا، یه نقاشی بعد تو این حرکت اینجوری بکشم، یه نقاشی اینجوری بکشم و یه نقاشی اینجوری بکشم. وقتی پشت سرم مثلا میبینه چشم اینا رو، این حرکت به نظر میاد.
خب فیلم های دیزنی، اون فیلم های اولیه دیزنی مثل زیبای خفته، سفید برفی، این چیزا رو با همین تکنیک درست میکردن. بهش میگفتن سل انیمیشن، روی تلق میکشیدن. سل به معنای تلقه. تو دنیای مدرن و عصر دیجیتال این قضیه سل انیمیشن اومده تو کامپیوتر. کنی شما همون قضیه کشیدن پوزهای مختلف کاراکتر توی کامپیوتر میکشید با استفاده از یه چیزی به اسم تبلت گرافیکی. حالا انیمیت کردن تو این حالت خیلی سخته، رنگ کردنش خیلی حوصله سربر و طولانیه. بخش سایه که بیشتر مربوط به من میشد، من یه مقدار کمتر از انیماتور رو و بیشتر از رنگ پرداز رو باید تسلط میداشتم روی دستم. لاته میخوام. دیگه از جزئیات اون استودیو این بود که یه مدت خیلی کوتاهی یه موجودی اونجا بود به اسم لیمو. یه گربه خیلی بامزه شیطون بود که همش از سر و کولمون بالا میرفت. پنیر و ماست و این چیزا خیلی دوست داشت. صبح از اتاق در می اومد و مثلا با آقای مولوی پنیر میخورد، خستگی رو میبرد. مثلا من داشتم کار میکردم یهو از اینجا یه چیزی سریع در می اومد میشست رو کیبورد و میدیدم که لیموه، یا میرفت روی کیس میشست نگاه میکرد از اونجا. حتی بیشتر از زحمتاش و هزینه‌هاش و اینا با خود شیرین و آقای ملایمی بود. همیشه دلم براش تنگ میشه، همیشه یادش میافتم. خیلی گربه بامزه بود. خیابونی بود، مریض بود و گوشه پارک افتاده بود فکر میکنم. شیرین پیداش کرد بردش دامپزشکی و واکسن و این حرفا و اینا. ما یه سال اینجوری میرفتیم میومدیم. سری جریانا پیش اومد که دیگه تصمیم گرفتیم که دورکاری انجام بدیم کارو. شیرین توی فریم اول مینوشت نکاتی که بعد من رعایت میکردم و رنگ سایه، رنگ نور، اینا تو لایه جدا باشه اونا نباشه و این هم. منم یه شیطونیایی میکردم دیگه، چیز میز میکشیدم. خیلی تجربه خوب بود برام، باعث شد که من جرأت تو این رشته و تو این حوزه بودن رو پیدا کنم. اینکه اسم من تو اون تیتراژ بود برام یکی از با ارزش ترین اتفاقایی بود که افتاد. قبل از اینکه اسکار بگیره، قبل از اینکه جشنواره جایی بره، من خودم رو با این معرفی میکردم. خلاصه که آره، این من واقعا افتخار میکنم به این تجربه‌ای که داشتم. این عشق و علاقه زیاد به انیمیشن ساختن و تموم کردن این فیلم بود که این پروژه رو سر پا نگه داشته بود. به نظر من بهایی که کارگردانا دادن بابت تموم شدن این فیلم از لحاظ اینکه یه روحیه خیلی قوی میخواد. 4-5 سال یه کار رو پیش بردن، میدونید تولیدش خیلی طول کشید، با دقت، با عشق، با توجه و با وسواس خیلی زیادی. این تجربه های من بود تو این پروژه، با هیچی عوضش نمی‌کنم. حس میکنم خیلی تغییر کردم از اون موقعی که اون پروژه رو انجام میدادم تا حالا، چون قبل از ورود من به دانشگاه بود. الان دیگه من تقریبا دانشگاه رو تموم کردم، فقط مونده دفاع کنم. آره. و وقتی پلان آخر رو تحویل دادم و همه چی تموم شد، یه مقدار حس ناراحتی داشتم، انگار که دلم تنگ میشد واسه دیدن قیافه کاراکترها تو صفحه کامپیوترم و خیلی عجیب بود برای خودم. من فکر نمی‌کردم اینقدر وابسته دیدن مثلا یه کاراکتر دیجیتالی بشم. ولی خب واقعا عادت کرده بودم به این قضیه و این حرفا. خلاصه که آره، امیدوارم که خوشتون اومده باشه، امیدوارم همه حرفا رو گفته باشم. همکارای خیلی خوبی داشتم تو این پروژه، دوستای خیلی خوبی پیدا کردم، با کارگردانای خیلی خوبی آشنا شدم. اینو با دنیا عوضش نمی‌کنم حقیقتش. یه چیزی یادم رفت بگم. اسم اولیه این پروژه وقتی که من تازه اومده بودم اسمش دختر جنوب و منم از جنوب میام. من متولد خوزستانم. واسه همین یه جور دیگه ارتباط برقرار می‌کردم با پروژه. حس می‌کردم شاید اسمش یه نشونه باشه. لاته پایانی رو بخوریم و بریم. روز اولی که من پامو گذاشتم استودیو هیچ ایده‌ای نداشتم قراره چه اتفاقی بیفته. تو طول کارم همینطور، هیچ کدوممون نمیدونستیم قراره همچین اتفاقی بیفته. ما فقط امید داشتیم که این فیلم تموم شه و فیلم خوبی بشه. که البته من فقط یه سایه پرداز بودم تو این پروژه. خب آره، خلاصه این بود تجربه من. امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگه سوال چیزی داشتین من همیشه استقبال میکنم تا جایی که بتونم جواب میدم. مرسی که تا آخر ویدیو بودین. روز خوبی داشته باشین و خداحافظ.